به نام خدا. علیرضا نصیرلو هستم. سلام عرض می کنم خدمت شما دوستان عزیز. خداوند رو سپاسگزارم که به من کمک کرد تا این فایل رو آماده کنم. امروز میخوام درباره صفاتی که به انسانهای موفق و فوق موفق میدن در کل دنیا صحبت کنم. نمیخوام بگم غلطه یا درسته، فقط میخوام تحلیلش کنم. مثلا به آقای وارن بافت میگن جادوگر اوماها، پیشگو، دانای کل. آقای بنجامین گراهام استاد آقای وارن بافت که 1930 زندگی میکرده و آقای وارن بافت بیشتر مسائل هوش مالی رو از ایشون یاد گرفته، میگه ما پیشگو نیستیم، ما آینده نگر نیستیم، ما به تحلیل همین الان حال حاضر بازار نگاه میکنیم و طبق اون معامله میکنیم. آقای بنجامین گراهام که اسم خودشو به عنوان یک کارگزار بزرگ در وال استریت تا ابد ثبت کرد، ایشون میگه من پیشگو نیستم. چطور ما به آقای وارن بافت یا امثال ایشون یه همچین صفتهایی رو میدیم؟ ما میخوایم اینو تحلیل کنیم. یا آقای کریستیانو رونالدو، لیونل مسی، یا به امثال آقای بیل گیتس. یه پیشنهاد براتون دارم، توی گوگل سرچ کنید کریستیانو رونالدو، لیونل مسی، وارن بافت، بیل گیتس، هر انسان موفق و فوق موفقی که احساس میکنید خیلی موفقه. اولین پیشنهادهای گوگل رو بیاید و نگاه کنید. اولین، دومی، سومی، معمولا تا 4 و 5 هست. پیشنهادهای گوگل چیه؟ بیشترین چیزهایی که انسان‌ها در روی کره زمین سرچ میکنن چیه؟ آقای وارن بافت چقدر ثروت دارد؟ ثروت افسانه‌ای بیل گیتس از کجا آمده است؟ کریستیانو رونالدو و همسرش، لیونل مسی و فرزندانش. کریستیانو رونالدو چه ماشینی سوار می شود؟ از این جور چیزها. دوستان، من نمیخوام این انسانها رو خدای نکرده پایین بیارم. اینا انسانهای بزرگی هستن، منتها یه اشکالی وجود داره و اونی که ما اولا رمز و راز موفقیتشون رو نمیدونیم و خیلی اینها رو میبریم بالا، و دوم این که فرق تحسین و تعریف رو نمیدونیم. من در بسته عزت نفس و اعتماد به نفس در فروشگاه گروه موفقیت نصیرلو مفصل اینا رو توضیح دادم، میتونید تهیه کنید و ازش استفاده کنید. فرق تحسین و تعریف چیه؟ وقتی من از یه فرد موفقی تعریف میکنم، در حقیقت دارم از شخصیتش تعریف میکنم، ولی وقتی تحسین میکنم دارم عملکردش رو تحسین میکنم. شما باید و من و همه انسان ها باید عملکرد انسان ها رو تحلیل کنیم. چرا؟ به 2 علت. یکی این که با ارسال فرکانس تحسین خیلی بهتر از اون دستاوردها یا شبیه اونها رو به خودمون جذب میکنیم و اگر تعریف کنیم از اونها باعث میشیم اونها رو انقدر بالا میبریم که دستمون به اونها نمیرسه و عزت و نفس و اعتماد به نفس ما میاد پایین. حالا رمز و راز موفقیت انسان‌های موفق و غیر موفق، یعنی خیلی موفق، چیه؟ شاه کلید یا این کسانی که میان خیلی بزرگ میکنن این انسان‌ها رو بالاتر از یه انسان معمولی میبرن، رمز و رازش چیه؟ این افراد بلا استثناء کارهای بسیار ساده، روتین ولی همیشگی در طول 5 سال، 10 سال، 20 سال انجام میدم. آقای وارن بافت بیش از 50 سال 6 صبح خواب بیدار شده، هنوز هم با اون سنش بالای 85 سال بلند میشه، میره شرکتش و موقع شام برمیگرده. کدوم کار توی دنیا هست که شما در این پروسه طولانی انجام بدید و موفق نشید؟ ماها معمولا حتی کارهای خیلی ساده رو خیلی زود خسته میشیم. یه کار ساده بهتون بگم که خیلی از انسانهای روی کره زمین انجام نمیدن. نمیدونم شما تو این فیلمو میبینید چند درصدتون روی کره زمین توی ایران انجام میدید. این نکته از کتاب ثروتمندترین مرد بابل هست. خیلی نکته ساده‌ایه. پس انداز کن 1/10 از درآمدت رو، اگر کارگری، کارمندی، از ماهیانه، اگر شغل آزاد داری، چند تا منبع درآمد داری، درآمدهای بیشتری رو 1/10 یا 1/5 اگه میتونی پس انداز کن و به نقطه خیلی خوبی رسید. سرمایت
در یه جای خیلی خوب سرمایه گذاری کن. بهتون قول میدم بیش از 10% مردم روی کره زمین همین کار بسیار ساده رو انجام نمیدن و چون انجام نمیدن دوست دارن یه چیز خیلی عجیب غریب و دنبالش باشن. یک شب ثروتمند شدن نمیشه عزیز من، دوستان عزیز، شدنی نیست. مثل اینه که یک دستگاه ساخت لیوان یه بار مصرف یا ظرف یه بار مصرف یک روز کار کنه، بعد از یک روز، بعد از یه هفته، بعد از 10 روز بگه من دیگه کار نمیکنم. آقا همینی که داری رو بفروش فعلا. اون فرد ضرر میکنه. باید انقدر پیوسته همین کار ساده رو انجام بده، انواع و اقسام ظروف یه بار مصرف رو بزنه طبق سفارش بازار تا اون فرد و اون کارگاه و اون کارخونه رو به سود برسونه و یه عده رو اشتغالشون رو تامین کنه. پس دنبال چیزهای عجیب غریب نباشید، صفات عجیب غریب به انسانها ندید، دستتون بهشون نمیرسه و چون دستتون بهشون نمیرسه عزت نفس و اعتماد به نفستون پایین میاد و فکر میکنید اونها آدمایی هستن که از مریخ اومدن. این گونه نیست. اونها هم مثل ما 2 چشم، 2 گوش، یک بینی دارن. اونها هم مثل ما مریض میشن، دستشویی میرن، دکتر میرن، حتی خیلی هاشون شاید مرض قند داشته باشن، شاید یه عدهشون مشکل کلیه داشته باشن، ولی با این حال اون کارهای روتین و ساده رو سالهای سال انجام میدن و ما فکر میکنیم چون پشت صحنه اونها رو نمیبینیم اونها آدمهای عجیب غریبی هستن. از اینکه به این فایل توجه کردید بسیار سپاسگزارم. امیدوارم در پناه خداوند سلامت و پرروزی باشید. فعلا خدا نگهدار. عذرخواهی میکنم اگر صدام گرفته بود، من یه مقدار سرما خوردم ولی یاد گرفتم در بدترین شرایط فایلی که لازم هست برای آموزش رو ضبط کنم و در اختیار دوستانم بذارم، دوستان عزیزی مثل شما بذارم. و از شما هم میخوام اگر کارتون آموزشه یا هر کاری در سخت‌ترین شرایط اون کار رو رها نکنید و انجامش بدید. حتی اگر 30 تا 40% اون کار آماده باشه سر پا باشید و بتونید انجام بدید. فعلا خدا نگهدار.